کدوم یکی از ما میتونیم به عنوان تروریست در لیست اعدام سامانه پهلوی قرار بگیریم؟ سکوت رضا پهلوی در مورد بحثی که از سوی مشاور اعظمش یعنی سعید خلخالی قاسم، همه بهش این روزا میگن خلخالی نژاد، ببخشید، سعید قاسمی نژاد، در فضای شبکه‌های اجتماعی در مورد اعدام راه افتاده، چه دلیلی داره؟ آیا موافق اعدامه یا مخالف اعدام؟ یاسمین پهلوی این روزها نظرش راجع به مرگ بر سه مفسد ملا چپی مجاهد چیست و چه تغییری کرده؟ آیا مبارزات زندانیان زندان قزلحصار علیه احکام اعدام میتونه سرانجام موفقیت آمیزی داشته باشه؟ آیا فعالین خارج از کشور میتونن اعدام‌های درون ایران رو متوقف کنن؟ شادی امین هستم. در ولتاژ این هفته به این سوالات و بسیاری سوالات ریز دیگر پاسخ خواهم داد. قبل از اینکه به بحث بپردازم ازتون خواهش میکنم اگر کانال رو سابسکرایب نکردین این کارو بکنین و اگه برنامه رو دوست داشتین برای همه دوستاتون بفرستین. این برنامه از طریق ماهواره هم به خونه شما میاد. آدرس ماهواره کانال در پایین همین ویدیو درج شده. در عین حال در کانال تلگرام ولتاژ میتونید فایل صوتی برنامه رو برای دوستانی که محدودیت استفاده از اینترنت دارن دریافت کنید. طی هفته گذشته خبری رسید از زندان قزلحصار که زندانیان این زندان شروع به اعتصاب غذا کردن در اعتراض به حکم اعدام. یعنی گفتن اعدام نکنید، اعدام بس است، نه به اعدام. مردم شریف ایران، امروز جمعه 25 مهر ماه 404 قدگاه قزلحصار وارد روز پنجم اعتصابات در زندان قزلحصار شدیم. صبح امروز مأمورین امنیتی زندان برای بردن چند زندانی که به دلیل اعتصابات لبهای خود را دوخته بودند و در شبکه‌های مجازی تصویرشان منتشر شده بود داخل بند آمدند، اما با مقاومت زندانی‌ها مواجه شدند و مانع از بردن اعتصاباتگران شدیم. درود به مردم شریف ایران. 26 مهر ماه 404 روز ششم اعتصابات زندان قزلحصار واحد 2 برای نبع اعدام، برای آزادی، برای سفره‌های خالی، برای بیکاری، برای فقر، برای رفاه فرزندانمان، برای حق مسلممان، برای لقمه نان، برای 1 درجه تخفیف، برای آزادی، برای آزادی، برای آزادی. و این اولین بار هست که از درون زندان، یعنی جایی که شما قرار صداتون به جایی نرسه دیگه، جایی که شما قرار دیگه با جامعه بیرون هیچ ارتباطی نداشته باشید، از سوی زندانیان غیر سیاسی، اینا هستن که دارن این خواست سیاسی رو مطرح میکنن. اما میدونیم که زندانیان سیاسی شروع کردن سه‌شنبه‌های نبع اعدام رو سازمان دادن، اعتراضاتی رو در زندان ها سازمان دادن و این به بیش از 32 زندان در سر کشور کشیده و بیش از 100 سه‌شنبه این مراسم هم در خارج از کشور در دفاع از اونا برگزار شده، هم در این زندان ها با سرود خوندن، با دور هم جمع شدن، با تماس با خارج، بیانیه دادن و غیره، نه به اعدام به یک جنبش درون زندان بدل شده و در عین حال به خارج از زندان هم کشیده شده، به درون خیابون ها. صحنه‌ای که میبینید خانواده های زندانیانی هستن که یا در خطر اعدام هستن یا به هر شکل اینا میشناسنشون، از دوستان آشنایشون هستن، جمع شدن در خیابان ها، در کف خیابون، میگن اعدام نکنید. یعنی یک جنبشی شکل گرفته و این اولین نیست. در مورد حکم اعدام پخشان عزیزی و شریف محمدی و واریش مرادی هم دیدیم که چطور در دفاع از شریفه به ویژه تظاهرات‌هایی برگزار شد و خانه آزادی او و لغو حکم اعدامش شده. چرا وقتی میگیم زندانیان عادی زندان قزلحصار این اعتصاب رو راه انداختن و علیه اعدام دارن مبارزه میکنن مهمه؟ این یک خواست سیاسیه. ما داریم میبینیم دقیقاً کسانی که قراره
با موضوع سیاست کاری نداشته باشن. اینها هستن که امروز دارن این شعار رو مطرح میکنن. گفتم یک شعار سیاسی است چون یکی از در واقع اصلی ترین موازین حقوق بشر رو داره مطرح میکنه و قانون اجراش میشه. از دولتی این رو داره فریاد میکنه علیش و میخواد که تمام این سالها مخالفین سیاسی خودش رو اعدام کرده. 67 آفریده، دهه 60 آفریده و پس از اون طی دوره‌های گوناگون چه بیرون از زندان اعدام غیر رسمی کرده، به قتل رسونده، چه در زندان و به قول مارکس میگه یکی از خونسردترین و برنامه ریزی ترین شده قتل ها قتل دولتی است، یعنی اعدام. خیلی با برنامه حکم میدن، کاغذی امضا میشه، میره طرف رو میبرن، روز تعیین میکنن، اما در عمل باز یک قتل صورت میگیره، این دفعه با مشروعیت دولت بودن. و کیه که ندونه که این زندانیا وقتی شما چهره هاشون رو میبینید میدونید که در کاخهای زمان شاه زندگی کردن و نه در برج های زمان جمهوری اسلامی. اینها آدم های عادی جامعه و عمدتاً متعلق به طبقات محروم هستند که به اتهام ارتکاب به جرایمی دستگیر شدن. طی روند دادرسی های بسیار ناعادلانه سالهاست در زندانن، مدت هاست در زندانن و اینها بیش از هر کسی لمس کردن این سیستم ناعادلانه قضایی رو از سوی جمهوری اسلامی و امروز با شعار نه به اعدام جلوش ایستادن و میگن خسته شدیم انقدر عزاداری کردیم هر روز و بس کنید. اعتصاب زندانیان قزلحصار نتیجه داد. امروز یک شنبه 27 مهر ماه 404 سرانجام پس از 6 روز اعتصاب، روز هفتم بالاخره یک نماینده از رئیس قوه قضاییه به همراه رئیس سازمان زندانها و رئیس زندان قزلحصار و چند مقام مسئول دیگر برای شنیدن صدای ما به واحد طور قزلحصار آمدند و از تمام بندها تعدادی زندانی به عنوان نماینده در جلسه شرکت کردند. ای مردم، به اطلاعاتتان میرسانیم که نماینده رئیس قوه قضاییه و مقامات مسئول به ما وعده دادند که اجرای حکم اعدام را حداقل تا 6 ماه کاملا متوقف کنند تا در این زمان به اصلاح قانون مجازات اعدام رسیدگی شود. ما نیز در مقابل وعده‌ها و قول‌های مسئولی قبول کردیم به زندگی و نظم عادی در زندان بازگردیم. این توافق در شرایطی پابرجا است که نماینده قوه قضاییه و مسئولین به وعده خود عمل کنند. دستگاه قضایی رو وادار میکنه که اعلام کنن 6 ماه اعدام ها رو متوقف خواهد کرد. 6 ماه برای اینکه شما زیر سایه شوم هر روز به اتاق پایان برده شدن و اعدام فکر نکنی، یعنی آسایش برای زندانیان اون بندها. 6 ماه برای اینکه این زندانیان هر روز منتظر نباشن کسانی رو از کنارشون ببرن و برای همیشه زندگیشون ازشون بگیرن. 6 ماه نفس کشیدنه، همه کار نیست. 6 ماه وادار کردن این رو و تازه گفتن در مورد احکامی که صادر شده بعداً مجلس تصمیم خواهد گرفت. بعد در این 6 ماه خیلی اتفاقات دوستان عزیز میتونه بیفته، خیلی اتفاقات، و این یه پیروزیه برای زندانیان. و این اونجاییست که ما میفهمیم چگونه جنبش‌های از پایین وقتی متحدانه عمل میکنن و پیگیر، یعنی میستن تا یه جواب بگیرن. به اون حرف حسین زاده که معاون دادستانی که اومده بود بهشون گفته بود 2 ماه میبریم عقب، 3 ماه میبریم عقب و بعد در ماه 2 بار اعدام میکنیم و هر بار 30 تا، و به سخره گرفته بود این اعتصاب رو، اینا قوی وایستادن تا امروز این نتیجه رو ببینن. و این نتیجه مهمه، حفظ این نتیجه هم مهمه. یعنی ماه دیگه شروع نشه وقتی ببینن زندانیا ساکت شدن، وقتی اختلاف بندازن بینشون، وقتی بتونن این جنبش رو تخریب بکنن به لحاظ بیرونی. اینو نباید اجازه بدیم. حواسمون به این موضوعات باید باشه و از این شعار و این خواست وسیع‌تر دفاع بکنیم.
در این دوره‌ای که در زندان‌های ایران چه زندانیان سیاسی در سه‌شنبه‌های علیه اعدام، چه در زندان قزل‌حصار با اعتصاب غذا علیه اعدام مبارزه میشه، سامانه پهلوی طبق معمول جلوی جنبش مردم، جلوی خواسته‌های به حق مردم اعلام موضع میکنه. این دفعه سعید خلخالی نژاد، معروف شده دیگه، مجبورم از این اسم استفاده کنم، و سعید قاسمی نژاد اسبق، اومده و توییتی زده. توی این توییت عنوان میکنه که اگر، البته ارجاع میده به موضوع تبادل گروگانهای حماس و فلسطین با گروگانهای اسرائیلی، و نویسه که اگر حکم اعدام در اسرائیل بود، این تروریست های وحشی حماس انقدر در واقع جرأت پیدا نمی‌کردن و اصلا نمیتونستن چنین فجایعی رو به بار بیارن. و در پایان مینویسه و اون وقت جهان جای بهتری بود. یعنی جهان بهتر سعید قاسمی نژاد، نویسنده دفترچه اضطرار و منشی اول، ببخشید، مشاور ارشد شاهزاده شون، جهان با اعدام رو جهان بهتری میبینه. البته که داره به تروریست های حماس ارجاع میده و کیست که تنفر نداشته باشه از این ارتجاع اسلامی در منطقه. و جهان بهترش رو قاسمی نژاد اعلام کرد، اما مردم بی جواب نذاشتنش. کاربران شبکه ایکس، توییتر سابق، اومدن و جواب درخوری بهش دادن و بهش نشون دادن که چطور هیچ تفاوتی این نظرش با خلخالی نداره. خلخالی هم میگفت وابستگان رژیم سابق و تروریستا و تجزیه طلبا دیگه، اونم اسم گذاشته بود روشون. اون که نمیگه ما میریم پدر یکی رو بکشیم، ما میریم مادر یکی رو بکشیم، ما میریم بچه یکی رو. خصوصیات انسانی که نمیدن به کسایی رو که قراره به قتل برسونن، اول ناانسانشون میکنن. امروز هم واژه تروریست گیراست. سعید قاسمی نژاد شروع کرده. علل حساب بدونین کسی که به تروریست بودن متهم بشه در لیسته. حالا ببینیم، یعنی سوال ساده تر شد. الان کدوم ما میتونیم در لیست تروریستی جا بگیریم؟ اعدام بذاریم کنار، فهمیدیم که تروریستا باید اعدام شن، همون توافق داریم. تروریستا خیلی واقعا جهان جای ناامن میکردن، همش ترور میکنن، هی میریزن آدما رو میکشن و اینا. مثلا در آلمان من نمیدونم چرا این حکم اعدامو نذاشتن برای این تروریستا، چرا در فرانسه نذاشتن برای این تروریستا، چرا 140 کشور حکم اعدامو برای این تروریستا ورداشتن. سعید قاسمی نژاد اصرار داره که اول در کشور دوست و همسایه اسرائیل بیاره و داره جامعه رو تست میکنه که بعد برای ایران هم بیا توضیحاتشو بده دیگه. چون اینا بودن ساواکشویی میکردن، اینا نبودن مگه میگفتن شاه کم کشت؟ در رسانهشون داد زدن 2 میلیونتون رو باید میکشت. وحید بهمنشون اومد تقسیم بندی کرد، گفت متجاوزین و قاتلین کودکان و تروریستا. این تروریستا همش سر و کلش پیدا میشه. حالا کدوم ما آمادگی تروریست شدن از سوی اونها رو داریم؟ برگردیم ببینیم چه کسایی رو به عنوان تروریست تا حالا معرفی کردن. یعنی به یه عده فحاشی اینا به اونا با واژه تروریست تو هم بوده. یعنی اینا شروع کردن لیستشون رو درست کنن. حامد اسماعیلیون گرفته به عنوان مدافع مجاهد معرفیش کردن و تروریست و یک گروهک تروریستی. عبدالله مهتدی باش تو جورج تاون میشینه، عین حامد اسماعیلیون. وقتی جدا میشن اینا میشن مدافعین تروریست یا عاملین تروریست. اینا همون کسایی هستن که به مبارزات مردم کرد، به تمام کردهایی که زندانیان، انگ یا لقب تروریست داده است. در مقابل مثلا حکم اعدام واریش مرادی و پخشان عزیزی، اینها تلاش کردن اتفاقا ثابت کنن که اینا نباید ازشون دفاع بشه، چون حق با جمهوری اسلامی است. اینا با گروه‌های تروریستی نزدیک بودن. اینا واژه تروریست رو خیلی جاها نزدیک به آنچه که جمهوری اسلامی استفاده میکرده دقیقاً استفاده میکنن. یعنی کسانی که مشخصاً متشکل علیه ارکان جمهوری اسلامی، علیه ارکان نظام، علیه ساختار جمهوری اسلامی مبارزه میکنه. هر کی میخواد باشه. اگر متشکل مبارزه کردین، شما به عنوان یک
تروریست یا یک سازمان برانداز جرم بود دیگه. این همه اعدام که سال دهه 60 انجام نگرفت برای اینکه فکر می‌کردن اینا اعلامیه پخش کردن. اینا رو به عنوان آدم‌های متشکل در محاربه گنجوندن، به عنوان عملیات مسلحانه یکی یکی بدون اینکه پاسخگو باشن برای هیچ کدوم تا روزی 700 اعدام رو پیش بردن. پس تروریست و مسلحانه و غیره چیزیست که اینها میدونن که جمهوری اسلامی تونسته باهاش بره جلو، اینا هم میخوان همون روش رو استفاده کنن. تروریست همه گروه های بلوچ هستن که مبارزه متشکل میکنن. تمام حبیب اسود وقتی اعدام شد اینا گفتن بله این حقش شده. اینا اساسا هر اعدامی شده در جمهوری اسلامی با همون رویکرد سنجیدن. اینه که تروریسمی که اینا تعریف میکنن این نیست که شما رفته باشین کسی رو ترور کرده باشین. تروریسم بگم خیالتون راحت میتونه شامل من و شما به راحتی بشه. یعنی ما علیه تاج و تخت سلطنتی جرأت کردیم حرف بزنیم. یاسمین پهلوی رو عقده چپی رو که داره مثل بقیه سامانه اومدیم افشا کردیم، نشون دادیم این سامانه چقدر برای مردم خطرناکه. اومدیم راجع به دفترچه‌اش حرف زدیم، گفتیم داره اسرائیل رو میاره اینجا، اینا اینقدر میگن ملیم چجوری دارن یه ارتش دیگه رو میارن. اینا رو همه رو گفتیم. به نظر شما ما چی هستیم؟ ما درست ضد همه اون چیزی هستیم که اونا برای امنیت خودشون احتیاج دارن و ما این امنیت رو مخلش شدیم. این دلیل نه. در واقع ما مثل اون کتاب سفیدایی هستیم که پدر ایشون هم زمان شاه ممنوع کرده بود، همه کتابای چاپ انتشارات خارج از ایران که می آمد که دو تا کتاب فکر کنین کسی رو برای خوندن مانیفست بگیرن در یک کشور. ببین چقدر دموکراسی توش هست. واسه اینو مهمه که شما امروز سر به بارگاه نمیسایید. امروز جاوید شاه نمیگید. امروز تن نمیدید به جعل تاریخ. ایناست که شما رو میتونه راحت ببره تو گروه تروریستی که مجازاتش اعدامه. هممونم پذیرفتیم این تروریست‌ها اولا آدمای بدی هستن. سعید قاسمی نژاد داره اینو جا میندازه. مثل افساد فی‌الارض جمهوری اسلامی. افساد فی‌الارض هممون حتما هم نظریم که اینایی که میان و در کره ارض فساد را میندازن خب به چه درد میخورن؟ این اون نامشخص گذاشتن هست که با وقتی حکم اعدام در قوانین جاری بشه به شما اجازه میده که این حلقه رو هر چقدر دلتون میخواد بازش کنید. سعید قاسمی نژاد عین روح‌الله خمینی، البته روح‌الله خمینی بعد از اینکه رسید به قدرت گفتا اینا خیلی هولن. ببینید خمینی چجوری دفاع میکنه از به دار آویختن در اماکن عمومی و میادین عمومی. اگر ما از اول که رژیم فاسد را شکستیم، اظهار فاسد را ممنوع اعلام کرده بودیم و رؤسای اونها را به سزای خودشون رسانده بودیم و چوبه‌های دار را در میدانهای بزرگ برپا کرده بودیم و مفسدین و فاسدین را درو کرده بودیم. این زحمت‌ها پیش نمی آمد. برای اینکه به بازدارندگی اعدام اعتقاد داره خمینی میگه بکشید تا بقیه درس عبرت بگیرن، تا بترسن، رعب ایجاد بشه. همین حرفایی که مدافعین اعدام یا دولت‌های مرتجع و طرفدار دیکتاتوری میارن، بازدارندگی، ایجاد رعب برای اینکه جرایم تکرار نشه. خمینی اعتقاد داشت. نه تنها خمینی، ببین لاجوردی چی میگه. کسی رو ما در این رابطه دستگیر کنیم خیلی سریع همینقدر که محرز بشه در تظاهرات شرکت کرده بلافاصله اعدامش خواهیم کرد و کوچکترین درنگی هم نخواهیم کرد. همچنان که روز گذشته کسانی که در تظاهرات 2 یا 3 روز قبل شرکت کرده بودند اعدام کردیم. اینا همه
توضیح داشتن برای کشتارشون. اینا یه عده تروریست بودن که امنیت جامعه رو به هم زده بودن. در مورد سران شاه هم که اون اول اعدامشون کردن همینو گفتن، همین حرفی که این آقایون میزنن، بدون هیچ دادرسی عادلانه. خیلی سریع در دوران گذارشون بردن بالای پشتبون رفاه شروع کردن تا هر جای دیگری و بعد خلخالی مشغول شد در سر ایران، از مردم عرب گرفته تا مردم کردستان و ترکمن صحرا و همه جا توسط سرداران اینا و آخونداشون محاکمه‌های چند دقیقه‌ای و بعدم اعدام، برخی بدون اون چند دقیقه، محاکمات صحرایی که خلخالی خیلی بهش علاقه هم داشت. اینا آدم بودن که کشته می شدن، ولی جامعه چیزی که از اینها می گرفت یک عده تروریستی بودن که سر می بریدن و با موزاییک سر می بریدن و می کشتن و بعد از بین می رفتن. در واقع جامعه شما رو با انقدر منفی می بینه و انقدر از شما انسان زدایی میشه که در مقابل از بین رفتن شما هیچ احساس دردی نکنه. سعید قاسمی نژاد با گفتن تروریست در واقع راهو داره باز میذاره که از مخالفین آتی چهره‌های امنیتی بسازه، چهره‌های ضد امنیت ملی بسازه، چهره‌ای تروریست بسازه و بتونه حکم اعدامو در موردشون اجرا بکنه. این شالوده اون حرفه، حتی اگر راجع به یک کشور خیلی کوچیکی در آفریقا میزد یا در آمریکای لاتین میزد، چه برسه امروز که داره در تو کشور دوستشون که قرار ارتش بیاره تو ایران، قرار 20 شهر رو حکومت نظامی اعلام بکنن، قراره که نیروهای آتششون رو در بلوچستان و بقیه جاها مستقر بکنن، به اونا میگه حکم اعدامو بذارین. پس خودش به طریق اولا در جایی که حاکم شود خواهد گفت. مردم هرچه میگذره به ماهیت وجودی شما بیشتر آشنا میشه. دفاع از اعدام نکرده بودن صریحا، ماها من سعی کردم بگم که اینا مدافع اعدامن، ولی امروز از دهن خودشون میشه و میبینیم که بله حقیقت همونی بود که ما میگفتیم. از یه همچین سامانه‌ای این درک از حیات انسان و از حقوق بشر در میاد. ما هم بعدن در ایران میکشیم، بقیهشون هم میان توجیه میکنن که منظور تروریست ها هستن فقط. یکی دیگرشون میگه بله در آینده ایران هم ما اعدام خواهیم داشت فقط برای این و این و این. و از اون ور یه جنبش مردمی در ایران و در زندان ها جاری است علیه اعدام. یعنی چی؟ یعنی سامانه پهلوی جلوی جنبش مردم رو داره میگیره، جلوی یه جنبش مترقی رو که از حق حیات انسانی دفاع میکنه، از حق حیات دفاع میکنه و بهتر از هر کسی میدونه که در یک جامعه مثل ایران، یک جامعه به شدت طبقاتی که فاصله فقر و ثروت بسیار زیاده، جرایم اجتماعی چجوری شکل میگیره. اون مردم خوب میدونن که حق هیچ کدام از این زندانیانی که اینها به اتهام جرایم اجتماعی گرفتنشون، قطعا اگر جامعه به وظایف خودش در قبال اونها عمل میکرد، اگر دولت چنین فجایعی رو در سطح جامعه ایجاد نمیکرد، قطعا بسیاری از اونها اساسا نباید این مسیر جرم و جنایت رو طی میکردن. رضا پهلوی چی میگه به اینا؟ چرا هیچی نمیگه؟ این که واسه هر چیزی، واسه نامه به یکی دیگه و یکی اعتراض کرده بود فوری دفترشون بیانیه داد. چرا دفترشون نمیگه که ما مخالف اعدامیم یا موافق اعدام؟ چرا سکوت کردن؟ همه دارن بهشون اعتراض میکنن. در شبکه‌های اجتماعی وسیعاً به این مسئله عکس‌العمل نشون داده شده. حتی دیگه سایبریای اسرائیل و سایبریای خودشون و اینور و اونور و طرفدارای جمهوری اسلامی هم نتونستن به کمک این بحث بیان. عقب موندن از این بحث، برای اینکه یک جنبش اجتماعی علیه اعدام وجود داره. واقعا درون خودشون هم صداهایی بلند شده گفتن آقا این به نفع ما نیست، این حرفایی که این امروز میزنه. دیگه مهناز شیرالی که یکی از سینه چاکتریناشونه، آقا شاهزاده به این یه چیزی بگین، آقا این حرفا به نفع ما نیست، این داره از اعدام دفاع میکنه. این عکس‌العمل هایی که ایجاد شد
نشون داد که اینا مجبورن پاسخ بدن تو به درون خودشون لااقل. ولی رضا پهلوی سکوت میکنه. چند سال پیش یه توییت زده گفته اعدام یه مجازات غیر انسانی و خلاصه در واقع مخالفت کرده باهاش. بهتون گفتم این یه سکوتای مشکوکی داره. مثلا جنگ میشه 12 ساعت حرف نمیزنه. 2 قاضی رو میکشن تو ایران که در اعدام ها نقش داشتن، این هیچی نمیگه تا ابد. راجب قاسم سلیمانی ترور میشه تو بغداد، میزنن میکشنش و واقعا همه فکر کنم خوشحال شده بودن. این هیچی نمیگه. عجیب نی؟ الان هم راجع به اعدام هیچ نمیگه. من موندم حالا مثلا یاسمین بهش میگه حرف نزن یا امیر حسین بهش میگه حرف نزن. یعنی من بین این دوتا راستش این که کدوم وزنش در کدوم ساعت شبانه روز بیشتره موندم. و برای اینکه بفهمیم تحت تاثیر یاسمین سکوت کرده و میترسه یا بگه نه ما مخالف اعدامیم، خب یاسمین ناراحت میشه. یادتونه اسماعیلیون گفت دادخواهی شامل خانواده های مجاهد هم میشه تو دهه 60. این اومد گفت اینا حقشون بوده، ما دادخواهی نداریم راجع به مجاهدین. یاسین پهلوی گفت این همه هستا. این تفکریه که به حق میدونه بخشی از کشتار جمهوری اسلامی رو، به حق میدونه کل کشتار شاهنشاهی شد دوران محمد رضا پهلوی رو. در دوران پهلوی آنچه که سازمان عفو بین‌الملل مستند کرده صدها اعدام هست در فاصله سال 51 تا 55. برای همین میخواد بخشی از این رو تکرار بکنه. حالا اینکه این سامانه به چه توافقی میرسن که بگن موقت بذاریم برای دوران گذار، اونایی رو که میخوایم بزنیم ولی نقشه از حالا بکشیم تو اون دوره فقط اجرایش کنیم، بعدم ببندیم ادامه بذاریم که هم به لحاظ بین‌المللی به نفعمونه، هم بالاخره مردم هم یه جنبشی وجود داره. ما که نمیتونیم همه رو بکشیم که، اونم اولی که بیایم سر کار. ما احتیاج به ثبات داریم. مگر چه بدون اینه موضوعی که امروز مورد بحثه. دقیقا اینه که اینا کدوم بخش رو دقیقا میخوان تکرار کنن، کدوم بخش جمهوری اسلامی مورد تایید این هست. اونجایی که واژه تروریست در هر دو مورد استفاده میشه. با اون اکسیون QR کدش نشون داد که اصلا براش پاسخگو کردن این مقامات مهم نیست، میخواد اونا رو به کار بگیره، میخواد بهشون امنیت بده. یه جای دیگه نزدیکیش به جمهوری اسلامی و فرماندهان سپاه و ارادتشون دیگه بیش از حد نشون میده. ببینید چی میگه. مبنای انتقام دوستان فقط و فقط ادامه یک دور باطل خشونت هستش. شما امروز اگر بخواهید از یک دید انتقام برید سراغ اون بسیجی که اومده مثلا فرض کنید تجاوز جنسی به یکی از خواهرانتون یا دخترانتون کرده باشه، یا اون چه میدونم سپاهی که اومده باشه و فرض بفرمایید یک اقدام ظالمانه برایتون کرده باشه، یا هر کسی دیگری، و فردا بخواید برید و انتقام بگیرید و بخواید باز دوباره کار به کشت و کشتار و اسلحه کشی بکشه، یک روزی بچه اون کسی که از باباش یا از مادرش انتقام گرفتید اون از شما خواهد اومد و انتقام خواهد گرفت. و اصلا این دوره باطل دوستان غلطه. حتی از مجازات اونها به نوعی داره میگه باید بذاریم کنار، این چرخه خشونت رو قطع کنیم. حتی اگه به خواهر و دخترتون یه بسیجی تجاوز کرده بود، جامعه باید بتونه ازش گذر کنه. و الا این چرخه، یعنی نه تنها میگه سران رژیم گذشته و جنایتکاران هم اعدام نشن، اصلا هیچ مجازاتی در واقع نمیخواد بکنه. پس اینا اعدام رو برای کسان خاصی میخوان. تروریست براشون معنی داره. هیچ جا نگفتن جنایتکارایی که جنایتشون ثابت بشه، هیچ جا نگفتن کسایی که جنایت‌های گسترده انجام داده باشن، که ما بفهمیم بگیم خب اینا خشم عمومی رو میخوان کنترل کنن، 10 تا از این کله گنده های اینا رو میخوان اعدام کنن، ولی بعد اعدام رو برمیدارن، لغو میکنن. نه، با اونا با QR کد مشکل حله، نیازی به تناب اعدام نیست، با ماسک مشکل دارن. اینجاست که من اعلام میکنم و میگم تروریست های جهان متحد شوید، و الا سر تک تکمون اگه اینا با کمک اسرائیلیان سر کار رو
با بخشی از سپاه قدرت رو بگیرن، سر تک تکمون میتونه به سادگی بالای دار بره. دوستانی هم پرسیده بودن توی کامنت ها که چجوری میشه به اعدام پایان داد. پایان اعدام در جمهوری اسلامی به نظر میاد تنها با رفتن جمهوری اسلامی میسره، اما این به این معنی نیست که ما نمیتونیم موقتا اعدام ها رو متوقف کنیم یا کاهش بدیم لااقل و هزینه اعدام رو برای جمهوری اسلامی بالا ببریم. ما در فضای بین المللی و شما در ایران، ما در اون جایی که میدونیم این دولت ها با جمهوری اسلامی روابطی دارن، میتونن از این روابط استفاده بکنن برای اینکه اعدام ها کاهش پیدا بکنه. در مواردی موفق بوده این تلاش ها برای اینکه جلوی اعدام ها رو بگیره، اعدام افراد مشخصی رو، زندانیان سیاسی رو، اما شامل زندانیان عادی نمی شده. البته که فعالیت هایی در رابطه محدود کردن اعدام زندانیان مربوط به قاچاق مواد مخدر هم صورت گرفته، اما اینا همه کاهش و متوقف کردن موردی اعدام هاست. آنچه که میتونه جلوی اعدام ها رو برای همیشه بگیره، فشار آوردن برای برداشته شدن مجازات اعدام از قوانین هست. آیا با قوانین شرعی که اینها در قصاص و در قوانین مجازات اسلامی آوردن چنین چیزی ممکنه؟ باز دوباره میگم به نظر میاد نه. همونطور که خیلی ها فکر میکردن حجاب پاشنه آشیل جمهوری اسلامیه. دیدید که برای حفظ خودش مجبور شد عقب بشینه. دیدید که مجبور شده تن بده به دیدن این همه دختر و زن بی حجاب در خیابون‌های ایران، اما هنوز میتونه هر وقت خواست متوقفش کنه. هنوز اختیار و اراده و کنترل مردم در دست اوست و نه در دست نهادهای مردمی و خود مردم. اینجاست که بعد نقشه این که یک جنبش اجتماعی سازمان داده بشه که فشار بیاره و جمهوری اسلامی رو بترسونه، یعنی هزینه اعدام براش بره بالا، یعنی اگر زندانیان قزلحصار یک هفته اعتصاب غذا میکنن میتونن رژیم رو وادار به مذاکره با خودشون بکنن. این ضمن یه تودعنی هم به سعید قاسمی نژاد و یارانش در حزب نوین ایران نوین بود و تمامشون در مفتی و سامانه پهلوی و هر جای دیگه. این مردم از اعدام و کشتار خسته‌اند و دیگه نمیخوان یک دولتی داشته باشن که به هر بهانه‌ای بتونه کسی از تو خونه از کنارشون ببره و جونش رو بگیره. خیلی خوب. اگر زندانیان سیاسی نزدیک به 100 سه‌شنبه علیه اعدام رو سازمان دادن در بیش از 33 زندان ایران، اگر زندانیان قزلحصار، زندانیان عادی میتونن علیه اعدام اقدام به اعتصاب غذای جمعی بکنن و جمهوری اسلامی رو وادار به مذاکره با خودشون بکنن، یعنی جمهوری اسلامی از انعکاس این خبر در سطح جامعه و در سطح بین‌المللی نگرانه. چرا نگرانه؟ اتفاقی که همین الان افتاده. در جلوی زندان ها علیه اعدام خانواده ها جمع میشن، در شهرها جمع میشن، در پیاده روها، در کف خیابون شهرها علیه اعدام صداشون رو بلند میکنن، میگن اعدام نکنید. خانواده های دادخواه دهه 60، کسانی که بچه هاشون، فرزندانشون متعلق به سازمان های سیاسی اون دوره، از سازمان مجاهدین گرفته تا سازمان های چپ و مارکسیستی، همه اینها متفقاً روی یک چیز بگم عمدتاً توافق داشتن که میخوان که در مورد کسایی که این فجایع رو در حق خانواده اونها به جا روا داشتن، که این جنایات رو در مورد خانواده اونها روا داشتن، میخوان که اینها حتما مجازات بشن و تأکید میکردن که خواهان شکنجه و اعدام اینها نیستیم. ما میخوایم حقیقت روشن شه. ما میخوایم که این آدمایی که عامل یا آمر این قضیه بودن، اون کسی که آخرین بار بچه ما رو برده برای چوب اعدام، میخوایم بیسته در یک دادگاه و به ما جواب بده که چرا، و میخوایم بدونیم چی گذشته در آخرین لحظه بچه‌مون. میخوایم بدونیم چرا این کارو کرد. میخوایم بدونیم کی کرده. و برعکس اینکه این روزها گاهی صحبت از اعدام و انتقام میشنویم،
تأکید میکردن که قصدشون از این دادخواهی که جامعه به رسمیت بشناسه درد و رنج ما رو در قالب این دادخواهی که صورت میده. این حرف اونها بوده و این صداست که امروز اینجوری داره تو خیابون‌های شهرهای ایران از طرف خانواده‌های زندانیان، از زندانیان زن در ایران در زندان‌ها، از زندانیان زندان قزل‌حصار بلند میشه. اعدام رو بس کنید. اعدام معضل و راه حل و بازدارنده هیچ جرمی نیست. حتی اعدام نگهدارنده دیکتاتورها نیست. حیف که بسیاری از اون مادران دادخواه، اون خانواده های دادخواه امروز در بین ما نیستن و الا ثمره اون میزان درایت و درک عمیقی که علیرغم اون رنج عظیمی که داشتن رو میدیدند امروز که چگونه در جامعه داره میوه میده. یک جنبش اجتماعی علیه گرفتن حق حیات یک انسان به هر دلیلی، پاسخگو کردن و مجازات کردن عاملین این جنایات امری است که فکر میکنم اتفاقا برعکس اون کسایی که گفتن ببخشیم یا اون کسایی که میگن فراموش کنیم یا اون کسایی که با QR کد دارن امان نامه میدن به جنایتکاران، اتفاقا حق تمام آسیب دیدگان این سال هاست. حق جامعه است که بدونه چه کسانی در چه موقعیت اجتماعی چه کردند در این سالهای تاریک جامعه ایران. و از این جنبه است که علیرغم اعتقاد به مجازات و دادخواهی و مسئول و پاسخگو کردن این افراد و نهادها بایستی بر لغو اعدام پافشاری کنیم. به ویژه اگر اون حاکمیت غیر قابل نظارت مردمی، غیر شفاف باشه، چطوری میشه این حکم اعدام در مورد مخالفین سیاسی اعمال نشه؟ و از کجا میشه مطمئن بود که حتی در یک مورد سیستم قضایی اشتباه نمیکنه و جان کسی رو نمیگیره؟ تو جرم عادی، مثل موردی که چند وقت پیش در انگلیس پیش اومد، مردی که 17 سال به اتهام تجاوز به یه دختر 16 ساله دستگیر و محکوم شده بود در دادگاه، به دلیل پیشرفت تکنولوژی فهمیدن که بیگناه و آزاد شد. موارد این چنینی به ویژه 20 سال اخیر بسیار داشتیم، هم در کانادا هم در آمریکا و استرالیا و کشورهای دیگه. پس میتونه سیستم قضایی اشتباه کنه و اگه این کشورها حکم اعدام داشتن، این آدما هیچگاه اعاده حیثیت ازشون نمیشه. هیچگاه خانواده های اینا امکان حضور اجتماعی با سر بلند رو نداشتن و هیچگاه جامعه دست نمیگرفت از این موارد. کسانی که میان بازدارندگی رو مطرح میکنن سوال نمیکنن چرا در جمهوری اسلامی که 1600 اعدام در 12 ماه گذشته شده نتونسته بازدارندگی ایجاد کنه از این همه جرم و جنایت. خیابون‌های ایران ناامنه، زن‌ها از ساعتی از شب نمیتونن راحت برن تو خیابون. یارو میگه موبایلت هم دستت نگی میزنن میبرن، موتورتو نذار میشینن روش میبرن، در ماشینتو وا میکنن ماشینتو میبرن. و اینجاست که ساختارهای اجتماعی موضوع بسیاری مسائل اجتماعی دیگه در نظر گرفته نمیشه. این راجع به جرایم عادی. وقتی به جرایم سیاسی هم برمیگردیم و اگه یه دولت دیکتاتوری سر کار باشه، هر تکون شما، هر جنبشی که شما داشته باشی، حتی جمع شدن 3 نفر دانشجو دور هم دیگه میتونه جرم سیاسی قلمداد بشه. و اگر شما تئوری های یک سازمانی رو دنبال بکنید که به نظر اون حاکمیت تروریستی عنوان بشه، شما محکومی. چرا نباید کارگرانی که برای حقوق خودشون اعتصاب میکنن، برای قراردادشون و بهبودش اعتصاب میکنن، برای خواستهای صنفیشون اعتصاب میکنن، فراموش کنن که اون کسانی که حتی اون شغل رو ندارن توی خیابونها ممکنه به اتهام هر جرمی از دزدی گرفته تا موارد دیگه دستگیر و اعدام شن، کسانی که هم طبقه اینها هستن غالبا. چطور نمیتونه فکر کنه که از خودشون میتونن کسایی رو دستگیر بکنن و به جرم جاسوس، به جرم برهم زدن امنیت ملی، به جرم افساد فی الارض اعدامشون بکنن؟ مگه نوید افکاری ها، مگه مجید رهنوردها، مگه شیرین علم‌هولی ها اینا نمونه های این موارد نیستن؟ و بسیاری دیگر، آخریش مهدی حسنی و جمشید شارمهد و روح الله زم که معرف حضور همتون است. چرا نباید این کارگران
شعار نه به اعدام رو هم بلند کنن. برای اینکه در واقع امنیت فعالین خودشون رو میخوان. باید این شعار تبدیل به یک شعار همه‌گیر و در همه جا بشه. نمیشه گفت خواستای صنفی ماست. کاری نداریم اگه ما فعالین صنفی هم بگیرن محکوم به اعدام بکنن، مثل این همه معلمین و فرهنگیان و فعالین کارگری که گرفتن و با خطر اعدام روبرو بودن. پس ما از حالا میتونیم هممون قول نه به اعدام جمهوری اسلامی رو به عقب نشینی وادار کنیم. و من علنا و مشخصا از عقب نشینی حرف میزنم، برای اینکه مادامی که جمهوری اسلامی سر کار هست، هیچ کدوم از عقب نشینی ها و تاکتیک هایی که میزنه برای اینکه جامعه رو ساکت کنه نمیبایست بهش اعتماد بشه. از این فضا باید استفاده بشه، ولی اعتماد و خیال راحت سمه برای جنبش. این جنبش مادامی که نتونسته قدرت و کنترل جامعه رو در دست بگیره، یعنی دولت خودش رو بیاره، ارگانهای خودش رو بیاره که جامعه رو کنترل بکنن، همچنان در قید این باید بشینه که کی شمخانی و شمخانی ها تصمیم بگیرن یا لاریجانی ها که چقدر فضا بدن، یا سردار علایی هاشون تصمیم بگیرن که چقدر فضا بدن و چقدر ندن، کجا عقب نشینی بکنن به نفعشونه، کجا حمله بکنن. ماشین کشتار از یک سو کار کنه در 12 ماه گذشته، از سوی دیگه سرود ایران بخونن و ملیگرایی تبلیغ کنن و کنسرت خیابونی بذارن و جشن‌های خیابونی و جلوشو نگیرن و مجبورشن حجاب رو تن بدن بهش. اینا در مقابل اون ماشین کشتاره به ما نشون میده داره دائم به ما میگه کنترل اما دست منه ها. هنوز هم 1600 تا رو میکشن به سادگی، بهش هم پاسخگو نیستن. حالا اونجا هم شما هر کاری میخواین بکنید، فعلا با شما کاری ندارم چون انقدر درگیرم. تازه بعضی از نهادهای امنیتیمون هم بهمون گفتن یه مقدار کار دستگاه امنیت اطلاعات رو در تو داخل کم کنین، تمرکز بیشتر بذاریم روی اسرائیل. برای این ما زیاد نمیتونیم الان به شما هم برسیم، فعلا ولتون کردیم، به موقعش میایم. یه جایی شروع خواهند کرد دوباره. برای همین لغو حکم اعدام فقط با رفتن جمهوری اسلامی قابل تکیه و قابل اجراست و تضمین اجرایی داره. اما در این حال همونطور که گفتم عقب نشوندن جمهوری اسلامی در این عرصه هم ممکنه. در مورد حجاب شد، چرا در مورد اعدام نشه؟ اگر جمعی متشکل و در همه جا این صدا تکرار بشه، قطعا رژیم باید فکر بکنه که در مقابل این جنبش عقب نشینی بهتره یا مقابله باهاش. اما اونجایی که برمیگرده به فعالین خارج از کشور، به نظر من میبایست راههای رادیکال امتحان میشد. به نظر من همونطور که ما در یه دوره‌هایی به ویژه فعالین چپ در دهه 60 به ویژه و در اوایل دهه 70 بارها و بارها سفارت‌های جمهوری اسلامی رو اشغال کردن به صورت همزمان و سراسری در کشورهای مختلف، در اعتراض به مثلا کوچ اجباری مردم کردستان، در اعتراض به شکنجه زندانیان سیاسی، در اعتراض به بالا رفتن گسترده شدن اعدام ها در دوره‌های مختلف. اینا همه اقداماتی بوده که تاثیرگذار بوده. جهان راجع به موضوع مجبور شده حرف بزنه، رسانه‌ها بهش توجه کنن. به قول مجید السیسی رهبر مبارزات در واقع سنپاپیر فرانسه که پناهجویان آفریقا رو نمایندگی میکرد و بسیار بسیار تاثیرگذار بود در اینکه بتونن این پناهجوها قانونی شناخته بشن، به رسمیت شناخته بشن در فرانسه. وقتی عملیات سازماندهی میکرد همیشه میگو از یه سری تظاهرات برین و اینجا پرچم دست بگیرین و اینا وایسین، کسی به شما گوش نمیده. شما میبایست موی دماغ نهادهای قدرت بشید و هم رسانه ها نگاهتون میکنن، هم خودشون مجبورن باهاتون حرف بزنن. و به نظر من ما نتونستیم به ویژه در 3 دهه گذشته در خارج از کشور موی دماغ جمهوری اسلامی اونطوری که باید بشیم، موی دماغ کشورهای اروپایی بشیم اونطور که باید بشیم تا دست از حمایت و همکاری با جمهوری اسلامی بردارن. در خیلی جا کسانی هستن میخوان این کارو بکنن، تجربه میخوان بدونن. بسیاری از سفارت‌های جمهوری اسلامی طی سالهای گوناگون در خارج از کشور اشغال شده، تأثیر بسیار وسیع توی افکار عمومی داشته. اتفاقا برای اینکه جمهوری اسلامی امروز به این سادگی به عنوان
یک رژیم جنایتکار در افکار عمومی جا افتاده، تمام این نوع مبارزات نقش کلیدی بازی کرده، به خصوص در جلب حمایت و همکاری روشنفکران، فعالین سیاسی و متفکرین غرب از جنبش اجتماعی ایران. وقتی هم از اشغال سفارت صحبت میکنیم، صحبت از یک عملیات مسلحانه نمیکنیم. تمام این اشغال سفارت ها کاملا غیر خشونتبار، کاملا با بدون سلاح و بدون هیچ گونه استفاده از ابزار سلاح گرم یا سرد، با تعداد زیادی دانشجویان و تبعیدیان خارج از کشور میرفتن و اونجا درا رو میبستن و بس میشستن و با رسانه ها تماس میگرفتن و به اینا اجازه نمیدادن خارج بشن تا وقتی پلیس بیاد. در عین حال مواردی داشتیم مثل سال 67 وقتی اون کشتار وسیع در زندانهای ایران توسط جمهوری اسلامی صورت گرفت و عده زیادی از زندانیان سیاسی نزدیک به 5000 نفر در عرض چند هفته به قتل عام شدن. در اون دوره هم در اعتراض مثلا به عدم انعکاس اخبار مربوط به این کشتار در رسانه ها، دفتر دویچه وله یا همون خبرگزاری آلمان در هانوفر اشغال شد. یعنی شما میرین یهو 100 نفر آدم میشین اونجا میگین چرا خبر نمیدین، چرا به جهان نمیگین دارن میکشن، و این حق شماست. و اگر آدم های همفکر همو پیدا بکنن و بشینن با هم تبادل نظر بکنن و بگن هدفشون چیه، با چه روی کردی، با چه امکاناتی میکنن اقدام بکنن، قطعا همیشه اقدامات جمعی متشکل و تاکید میکنم بسیار بسیار مدنی، راه های بسیار مدنی وجود داره که میشه فشار آورد و از دولت‌ها خواست که در روابطشون با جمهوری اسلامی در مورد اعدام فشار رو در حد پیش شرط برای ادامه روابطشون بذارن و میتونن این کارو کنن، در موارد دیگه کردن، اما بدون این گونه در واقع اکسیون هایی که بتونین صداتون رو برسونین، امکان عقب بردن جمهوری اسلامی از طریق فعالیت بین‌المللی وجود نداره. در داخل ایران هم که همونطور که گفتم پیوستگی این شعار در بین اقشار مختلف و اعتصابات گوناگون، چه کارگری، چه معلمان، چه بازنشستگان، چه زنان در خیابان‌ها و هر جایی، بدون این پیوستگی امکان این فشار کم خواهد بود و خطر به شکست کشوندنش بسیار بالاست. زندانی خزر حصار حمایتت میکنی، زندانی خزر حصار حمایتت میکنی. اعدام هر یک نفر نقض حقوق بشر، اعدام هر یک نفر نقض حقوق بشر. مرسی که تا این لحظه با هم بودین. خسته نباشین. امیدوارم که این خبرهای کشتار و اعدام کاهش پیدا کنه. امیدوارم که این مبارزات به نتیجه برسه. مرسی از شما که تا این لحظه این برنامه رو که برنامه تلخ و سنگینی هم بود دنبال کردید و با من بودید. اگه دوست داشتید این برنامه رو بفرستید برای دوستانتون ببینن، لایک و کامنت یادتون نره تا باعث شید که یوتیوب بیشتر به دیگران معرفی کنه و این صدا که صدای خود مردم در خیابان هست، یعنی نه به اعدام، رو بلندتر بکنه. یادتون نره مثل همیشه ولتاژ رو دوست داشته باشید.